حالا چیا خریدیم؟ گز خریدیم، پشمک خریدیم، کلوچه خریدیم، چای سیاه خریدیم که مامان جیکوب میخواست، برنج تارم گرفتیم 2 کیلو واسه خودم، 2 کیلو هم واسه مامان جیکوب و یه سری اسنک گرفتیم، بازم کلوچه، لواشک، یه سری ادویه‌جات و ژله بازم لواشک، چای سبز که الان دارم مصرف میکنم، آب لیمو. البته لیموی تازه خیلی بهتره ولی چکی عاشق طعم اینن. گلاب گرفته هم، شربت زرشک و خیارشور و ایستک که جیکوب هم اول خوردش، خیلی استک دوست داره ولی خب این دفعه فقط سادهش و کلاسیکش رو داشتن. و خیلی جالبه جیکوب اصلا مشروب نمیخوره، اصلا دوست نداره، اصلا آبجو هم لب نمیزنه ولی عاشق ایستک ها، یعنی عشق ایستک. ولی متاسفانه این دفعه فقط همین طعمشو داشتن، طعم سادهشو داشتن. ولی خب دیگه حالا گرفتیم. این از این همه ی خریدامون. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. دسر خوشمزه از بابی با نوتلای خونگی خودش درست کرد با سیب و فکر میکنم گردو. خیلی خوشمزه شد، دستش واقعا درد نکنه. این چند روزه حسابی به من رسید دیگه. اصلا نمیدونین که چقدر نرم و پفکیه، اینقدر خوشمزه. میدونه که من کیک ساده دوست دارم با مربا و نمیدونم چیزایی که داخلش پر بشه خوشم نمیاد، واسم ساده درست کرده عزیزم. اینم که نوتلاشه که واقعا طعم بی‌نظیری داره. Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? I've been searching, always wanted more. Can you hear me? Do you believe me that I'm a lonely soul? Would you love me? کمو سلام، خیلی وقت بهت نگفتم کمو دلت تنگ نشد که بهت نگفتم کمو؟ فکر کنم سلامتیم برگشت دیگه، زیادی سرخوشم. من الان توی این جو هستم که سلامتیمو نداشتم برای این مدت خیلی طولانی و الان واقعا قدرشو میدونم، از اینکه میتونم حرف بزنم، از اینکه هر یه لقمه‌ای که میخورم، حتی آبی که مینوشم لازم نیست این همه درد رو تحمل کنم. شبا که میخوابم میتونم راحت نفس بکشم، صبح تا شب خسته نیستم، بدنم درد نمیکنه، سرم در حال ترکیدن نیست، تب ندارم. خلاصه اینکه به زندگی عادی برگشتم. الان تازه 2 روزه که میتونم تکون بخورم. حالا من نیومدم تو ویدیو هی راجع به بیماری صحبت کنم، توی این مدتم زیاد ویدیو نگرفتم، جدا از این که نمیتونستم، واقعا حالا حوصله‌شو نداشتم و حالم خوب نبود. آخه این ویدیوهای اخیر که من گذاشتم همش شده راجع به مشکلات جسمی که برامون پیش میاد، برای من، برای جیکوب. واقعا بسه، تا اینجا کافیه و انشالله دیگه از این بعد فقط سلامتی باشه واسه همه شما، واسه تویی که داری نگاه میکنی و واسه منی که دارم حرف میزنم. دلم میخواد الان راجع به سیستم پزشکی کشور جمهوری چک صحبت بکنم. با توجه به تجربه هایی که خودم دارم، باز هم نمیگم 100% چیزایی که من میگم درسته، فقط دارم بر اساس تجربه حرف میزنم. تجربه هر کسی میتونه متفاوت باشه، اما میخوام زندگی خودم رو زمانی که تو ایران بودم با زندگی الانم از نظر پزشکی بخوام مقایسه بکنم. ببینید، سواد پزشکی توی ایران خیلی بالاتر از اینجاست. من حتی شنیدم توی آلمان هم بچه ها میگن، کشورهای اروپایی اطراف همین جمهوری چک
خیلی ها میگن که ما واقعا راضی نیستیم از سیستم پزشکی. یعنی فقط من نیستم که اینو میگم، ولی باز هم میگم این تجربه ما هست و ما بر اساس تجربه حرف میزنیم. اگه تو هم خودت تجربه در این زمینه داری که میتونه، حتما برام کامنت کن، چون برام جالبه که بدونم کشورهای دیگه یا تو همین جمهوری چک اگه تو هستی و تجربه متفاوتی داشتی، دوست دارم در موردش بدونم. نمیدونم واقعا چرا این شکلی هست، با اینکه خیلی هم میگن ایرانیا تنبلن که من مخالفم با این قضیه، چون که ایرانیا خیلی اهل رقابت هستن و شاید همینه که باعث شده سواد هی بالا و بالاتر بره. از اونجایی که ما ایرانی هم خیلی منم داریم که آره من خیلی حالیمه، خیلی چیزا بلدم، توی رشته های مختلف هم، حالا مثلا رشته پزشکی هم پزشکا در رقابت هستن با هم، سعی میکنن همیشه آپدیت باشن و از اونجایی که ما ایرانی ها امپاتیک تر هستیم، سعی میکنیم که بیشتر برای مریضمون وقت بذاریم، دلسوزانه تر رفتار میکنیم. توی ویدیوهای قبلی هم اشاره کرده بودم به اینکه من هپاتیت گرفته بودم، دکتر حتی نتونسته بود تشخیص بده و اما در مورد این تایم که مریض بودم و من دکترم رفتم، چون اوایلش فکر کردم که خب سرماخوردگی دیگه، گفتم خب همه سرما میخورن 2-3 روز خوب میشن، چیز خاصی که نیست. آقا ما هی صبر بکن، وضعیت بهتر نمیشه، هی داره بدتر میشه. گفتم من که دکتر نمیرم واسه سرماخوردگی که ما ایرانی‌ها هم اکثرمون این شکلی هستیم، دکتر نمیرم که لازم نیست که یه 4 تا دونه ویتامین سی میخورم، چای میخورم، خوب میشم دیگه سرماخوردگی. اینجا انقدر دکتر رفتن دردسر داره، مخصوصا واسه شخص خود من تو ایران بودم، خیلی‌ها که اطراف من بودن پزشک بودن و از اون پزشکایی هم که خیلی واقعا دلسوزانه در خدمت تو هستن و کافی که فقط بهشون بگی که من فلانجام درد میکنه و مثل فنر میپرن و میرن اون دارو رو برای تو فراهم میکنن بدون اینکه تو اصلا زنگ به کسی بزنی، بدون اینکه بلندشی جایی بری، میدونی همونجا برات میآوردن حاضر آماده که چه جوری باید مصرف بکنی هم بهت میگفتن و تو تنها کاری که باید میکردی این که استراحت بکنی و از این داروها استفاده بکنی. دیگه چی میخواست بشه که ما بلند شیم بریم جایی که حالا مثلا سونوگرافی بکنیم یا آزمایش انجام بدیم که اونم باز دوستای مثلا آشناهامون بودن، در اسرع وقت بهمون تایم میدادن، میگفتن پاشین بیاین کارتون رو راه بندازیم هر چه زودتر. اینا خیلی راحت بود. یعنی زندگی من تو ایران تو این زمینه واقعا راحت و اینطوریه که عادت میکنی، فکر میکنی که همه اینجوریان، قراره همیشه همینجوری بمونه دیگه، اصلا به این یک لحظه فکر نمی‌کنی که اگه یه روزی اوضاع عوض بشه چی میشه. من اومدم اینجا، خونه من تو شهر نیست، یه ذره فاصله داره، من که یک عمر ماشین داشتم دیگه ماشین ندارم و پلن اتوبوس‌های اینجا هر 2 ساعت یه بار یه اتوبوس، آخر هفته روزای عادی هر 1 ساعت یه باره. این برای 6-7 ماه پیشه ولی الان اصلا اتوبوس نمیاد به خاطر اینکه گفتم پلمون رو بستن و این قضیه فکر کنم تا 3 ماه دیگه میگن باز میشه، ولی من با این چیزی که دارم میبینم بعید میدونم، احتمالاً با یه 5-6 ماه دیگه هم بگذره تا این کار بازسازی پل‌ها تموم بشه، به خاطر اینکه چند سال پیش تو پراگ یه پل میریزه و خیلی کشته میده. برای همین دولت تصمیم گرفته که واقعا اهمیت بده به جاده ها، به پل ها، سعی کنه دوباره از اول بیاد بازسازیشون بکنه همشونو. اینه که الان رسیده به نوبت به پل ما و تنها راه ارتباطی ما با پراگ که سریع ترین مسیر بود همین پل بود. الان مجبوریم که از یه مسیر دیگه بریم که مسیر خیلی طولانی تره و باید با کشتی که اونم فقط تا ساعت 6 میره حرکت میکنه از این مسیر، از این ور رودخونه میبره اون ور رودخونه. و قطارم با خونه ما یه 2 ساعتی پیاده روی داره. خب تازه اگه اتوبوس باشه گیر بیاد که تو رو تا قطار ببره. یه دکتر داریم که اصلا لازم نیست تا اون پله هم بری، خب دکتره هم بغل خونمونه، ولی به خاطر اون تجربه هپاتیت که تجربه بدی ازش بود ترجیح میدم دیگه نرم پیش این دکتر. به خاطر همین این دفعه که مریض بودم زنگ زدم پسرش، گفته بودم پدر و پسرن تو ویدیوهای قبلی، گفتم زنگ بزنم به پسرش. آقا من زنگ میزنم به پسرش صدام در نمیومد، اصلا نمیتونستم حرف بزنم، اینجوری میشد هی
هی میخواستم بگم سلام، صدام در نمیمد. خدای دردم میکرد، یعنی من میخواستم فریاد بزنم، این بیشتر درد میگرفت. خلاصه دکتره هیچی نفهمید، بنده خدا گفت من نمیفهمم تو داری چی میگی اصلا نمیفهمم. داد به پرستاره. پرستارم خیلی پرستار مهربونی بود، از اینایی که تحویل بگیره، اهمیت بده، امپاتیک، مثل ما که حالت دلسوزی داریم. پرستارم اینجوری بود. اون بنده خدا هم هیچی نفهمید، گفت من واقعا نمیفهمم چی داری میگی. گفتم خب میگم همسرم با شما تماس بگیره. تلفن رو قطع میکنم، پیام میدم به جیکوب که تو رو خدا تو برو زنگ بزن، اینا اصلا نمیفهمم من چی میگم، من واقعا نمیتونم حرف بزنم. حتی این چند روز با بابی هم حرف میزدم، اصلا نمیفهمید چی دارم میگم، یه ذره گوشاشم سنگینه، باید براش پانتومیم اجرا میکردم که منظور خودم رو بهش برسونم. خلاصه جیکوب زنگ میزنه و بهم میگه باید پاشی بیای. حالا من تو چه حالیم؟ تب دارم، جون ندارم و اینا میگن پاشو بیا. به جیکوب گفتم تو رو خدا نمیشه یه پلنی بریزی که بدون اینکه من پاشم برم این یه آموکسیسیلینی، یه حالا آنتی بیوتیک واسه خودم تشخیصم داده بودم که آره من باکتری مشکلم، برم آنتی بیوتیک مصرف کنم و از این حرفا. طرف تو کلینیک ما منشی بوده، حسابدار بوده، بعد اینا خودشون یه پا دکتر شده بودن، قشنگ میتونستن تشخیص بدن که طرف مشکل دپرشن داره، بعد افسردگیش هم درجه فلانه، فلان قرص رو باید مصرف کنه، فلان درمان رو باید پیش ببره. خیلی جالبه، سوادشون خیلی بالا رفته. الان منم اونطوری، من چون همش بین پزشکا بودم، ایران بودم، واسه خودم تشخیص داده بودم که باید هر 8 ساعت یه بار مصرف کنم. گفتم که بابا به دکتر بگو بهم آموکسی بده، حالا اینجا که آموکسی نیست، یه آنتی بیوتیک حالا شبیه به همون به من بده. بعد اینجا آنتی بیوتیک خب بدون نسخه پزشک نمیتونی. البته کار خوبی میکنن چون میگن بدن مقاوم میشه، عادت میکنه، بعد دیگه تاثیرش کمتر میشه. به جیکوب گفتم بابا من اصلا نمیتونم برم، تو که خونه نیستی، سر کاری، منم که تنهایی، نه ماشین دارم، پلم که بسته است، من تا بخوام برسم اونجا 4-5 ساعت طول میکشه، بعد با این حالم برم تو اتوبوس بشینم، این همه آدم اونجا نشستن، اونا رو مریض کنم، میدونی اصلا ببین شدنی نبود. گفتم نه به دکتره بگو من نمیتونم بیام، من واقعا نمیتونم. خلاصه با دکتره حرف زد، دکتره گفتش که خیلی خب پس بهش بگو عکس گلوشو برای من بفرسته. گفت شاید آنگینا داشته باشه. آنگینا چیه؟ همون ورم لوزه است. گفت احتمالا اونه. عکس گرفتم، چه عکس خفنی، چون بابام بهم یاد داده بود که وقتی میخوای مثلا گلوتو نشون به دکتر بدی باید چجوری گلو رو نشون بدی که قشنگ تا اون تهش معلوم بشه. خلاصه یه عکس خوشگلم گرفتم، خودم اصلا کف کرده بودم این عکسه، برای دکتر ایمیل کردم، بعد دکتر عکس رو نگاه کرد، بعد گفتش که نه باید پاشیم بیایم، نمیشه، اصلا قابل تشخیص نیست. خلاصه قرار شد که جیکوب روز بعدش مرخصی بگیره برای چند ساعت. به رئیسش گفتش که من یه چند ساعت دیرتر میام، خانوم من باید ببرم بیمارستان واسه درمان، واسه ویزیت دکتر. خلاصه ما با میشیم میریم. خیلی خوب بود، خیلی خوش برخورد بودن، مثلا پرستاره. گفتم که بسته گز واسه شون ببرم، بسته گز ایرانی که از عمو مارکت سفارش دادم براش ببرم به عنوان تشکر. دکتر خیلی نشست صحبت کرد، به من گفت فکر نکن تو ضعیفی. آخه من خیلی مریض میشم، مامانم هی بهم میگه جوجه مریض. مخصوصا این روزهای اخیر خیلی استرس هم بالا رفت و به هر حال تو این چند سال چون شوک بزرگی برای من بود بعد از مهاجرت، خب من خیلی احساس کردم از نظر جسمی جدا از روحی خیلی ضعیف شدم. بعد آره داشت میگفتش که نه هی به خودت نگو من ضعیفم، باور نکن از همچین چیزی رو، تو کشور خودتون احتمالاً ویروس هایی که هست متفاوته با ویروس هایی که حالا اینجا هست و تو نسبت به ویروس هایی که تو کشور خودت بیشترن مقاوم شدی، اما اینجا ممکنه میکروب ها و مثلا ویروس ها و باکتری ها و اینا برای تو جدید باشه، بدن تو مقاوم نباشه به اون و خیلی سریع واکنش نشون بده و تو رو اینجوری مریض کنه، اونم 2-3 هفته تو رو اینطوری بندازه. خلاصه این از ماجرای سیستم پزشکی زندگی من که
زمین تا آسمون فرق کرده. تازه میگم دکتره خیلی منو تحویل گرفت، خیلی برام وقت گذاشت. من خیلی حرف زدم برم یه ذره به کارای کوچیکم که مونده برسم، تمومشون کنم، بعد آروم آروم بخوابم که فردا 11 آبانه میخوام ورزش رو شروع کنم دوباره. 10 روز آبان رو گفتم استراحت کنم تا قشنگ رو به راه بشم، اوکی بشم، حالم خوب بشه، بعد دوباره مثل گذشته فعالیت جسمیمو بیشتر کنم. دیروزم رفتم سر کار بعد از مدت ها. دلم خیلی واسه شاگردم تنگ شده بود، خیلی. شاگرد شیطون و شیرین زبون خودم که توی اینستاگرامم یه ریلز ازش گذاشتم که خیلی بامزه است، ولی یه ذره شیطونی میکنه و حرف گوش نمیده. و فردا هم یه کلاس آنلاین دارم، آروم آروم باید شروع کنم دیگه. خیلی سخت بود، خیلی اذیت شدم، اما گذشت، تموم شد و امیدوارم که همیشه سالم باشین. این چیزا رو تجربه نکنید. شب بخیر.